میخوام ازت تصور کنی زندگی رو بدون حروف و اعداد. صبح که از خواب بیدار میشی و ساعتتو میبینی هیچ عددی روش نیست. گوشیتو چک میکنی، وارد شبکه‌های اجتماعی میشی بدون هیچ حرف و کلمه‌ای. توی شهر قدم میزنی، هیچ ماشینی پلاک نداره، هیچ تابلوی راهنمایی نیست، مغازه‌های جسمی ندارن. به دنیای بدون تایپ و حروف خوش اومدی. حالا ازت میخوام به تمام حروف و اعدادی که در طول روز میبینی دقت کن. پشت تک تک اینا یه طراح حروف و تایپوگرافر هست. ما اینجا در تایپ و تاک قرار نیست از حروف صحبت کنیم. قرار از طراحای حروف بگیم و اونا رو بیشتر بشناسیم. کسایی که با ما و اطراف ما زندگی میکنن و معمولا به کارهاشون شناخته میشن، اما کمتر کسی از زندگی و کارشون با خبر. به فصل اول تایپ و تاک خوش اومدی. مهدی نیاز داریم که آشنا شیم با عقب‌ها گذشته. تعریف کن که مهدی شدیم کی بود و چه کرد. برای من خیلی جذاب بود که چجوری میشه یه خط جدید داشت. لوگوتایپ یا طراحی یکی بپرس، من یادم باشه سال 83 رفتم دانشگاه، حدود 4 سال تموم کردم این ماجرا رو. دیدم که خب این مزرعه که به کار نمیاد، بعد یه کار دیگه بکنیم، ولی حتما اسنپ نمیرفت. ببین مهدی اینا رو بذار کنار، کاری که تا الان کردی و از الان یه کار دیگه ای رو شروع کن. آره خصوصیت شخصی یه نمایشگاه انفرادی برگزار کرد. اون موقع اصلا گرافیک هم نمیخوندم، یه کار دلی بود انجام میدادم و خب درآمد نبود که من بتونم ازش درآمد کسب کنم. چطوری مهدی؟ قابل برم سلام تو، مرسی که قبول کردی دعوتمون. مرسی خوش اومدی به تایپ و تاک. ما تو استودیو دیزاین و خلاقیت نمکی هستیم. میزبان این اپیزود ماست. اینجا هم دیزاین باحالی داره. آره جو صمیمی و باحالی داره. بچه‌های نمکی دمشون گرم. حالا احوال چطوره؟ خوبه، اوکی ام، مرسی. تو چطوری؟ فدای تو. سلامت و مهدی نیاز داریم که آشنا شیم با عقب‌ها گذشته. تعریف کن که مهدی شدیم کی هست، کی بود و چه کرد. آره یکم طولانیه ولی من سعی میکنم که آره خلاص مختصر بگم. ماجرا از اونجایی شروع شد که کنکور داشتم، کنکور تجربه بعد امتحان میدادم برای کارشناسی، ولی تو همون برهه شروع کردم به نوشتن و در واقع قلم گرفتم و شروع کردم به نوشتن و کنکورم امتحان دادم، قبول شدم و اومدم یه رشته‌ای که تقریبا هیچ ربطی نداره به کاری که الان انجام میدم. چه رشته؟ زمین شناسی. آره دوست داشتم ولی خب این فاصله افتاد تا اینکه یه جای دیدم نه انگار اون زمین شناسی خیلی اقوا کنم. آره خیلی دوستش ندارم و همون بین شروع کردم به کار کردن و نه اولین ابزاری که به تو جدی رو من تاثیر گذاشت اکولین بود. آره توی کشو یه خوابگاه بود که من برداشتم دیدم اینا چیه، بچه‌های معماری فکر کنم استفاده می‌کردن ازش و من شروع کردم به کار کردن و اتفاقای خیلی باحالی افتاد به خاطر اینکه یه بداهگی داشت. روی کاغذ پارس می‌نوشتم و از اونجا تقریبا جدی‌تر شد مسئله در واقع کار با حروف یا اساساً گرافیک و اینا. من سوالم که ذهنی می-نوشتی، یعنی آره. ذهنی یا نه چیزی رو می‌دیدی از روی اون می‌دیدم داشتن مثلا کلماتی که معنادار بودن اون موقع می‌نوشتم ولی برام فرم خیلی جذاب بود، یعنی اینکه چون من خوشنویسی نمی‌کنم و خیلی هم مثلا کلاسش هم نرفتم. یه دوره‌ای توی دوم ابتدایی خیلی محدود شاید 2-3 جلسه کار کردم و دیگه کلاس خوشنویسی نرفتم. آره کلاس نسلی بود، خیلی خاطر خوشی ازش ندارم ولی این که چرا حروف رو یه جور دیگه میخواستم ببینم برمیگرده به این که یه برنامه‌ای توی تلویزیون پخش میشد از آقای عجمی که راجع به معلا داشت صحبت میکرد و اینها
و تصاویر رو نشون میدادم. برای من خیلی جذاب بود که چجوری میشه یه خط جدید داشت و من اون فرم ها رو خیلی ندیده بودم و از خودم شروع میکردم اون فرم ها رو ساختن بدون اینکه اصلا کامل من خط معلا اصلا بلد باشم یا دیده باشم. شروع میکردم بنوشتم خیالی، یعنی یه چیزی بود که محصول ذهن خودم بود، اون چیزایی که در کار این می‌کردم. قبل از اون ماجرای کلین بود یا نه؟ قبلشه. آره یه تم اینجوری میخوام بگم داشتم، شاید یه جوری بگم خیلی نمیخواستم تو اون ساختار خوشنویسی که قانونمنده به حال یه چارچوبی داره، انگار ماهیت منم یه ذره اینجوری بود که توی چارچوب قرار نمیگرفت و دوست داشت یه کار آزادانه تری انجام بده. حالا جالبه که من سال 89 یه نمایشگاه انفرادی برگزار کردم. اون موقع اصلا گرافیک هم نمیخوندم، یعنی تجربی. آره کارا رو اینجا توی تهران در واقع چاپ کردم و شاسی رو بردم قم تو نگارخانه فرهنگ، تنهایی تقریبا. و یه اتفاق خیلی خوبی که بر من افتاد تو اون جلسه، من یه نیم ساعتی با آقای نجابتی نشستیم گپ زدیم راجع به کارا و ایشون اومد تنهایی و من ایشون نشستیم یه صحبتی کردیم و اینها. خیلی جذاب بود بر من، هنوز توی ذهنم هست. ولی فاصله گرفتم دیگه، یعنی از این کارهایی که آزادانه بود و کارهای این تیپی یه ذره فاصله گرفتم، بیشتر سمت در واقع کار تجاری اومدم، کار لوگوتایپ. یعنی اون کامنت تاثیر گذاشت که تو رفتی سمت کار تجاری یا خودت این سلام نزدیک آقا؟ نه ببین خب اون خیلی برای بازار مناسب نبود، یه کار دلی بود انجام میدادم و خب درآمد نبود که من بتونم ازش درآمد کسب کنم. زمانی که در واقع این تایپ ها رو میدیدم و احساس میکردم که میشه یه کارهای متفاوتی انجام داد و اتودم زیاد داشتم ولی هیچ کدوم تبدیل به تایپ نشده بودم، من تو مونده بودم. سر کلاس خانوم آریان نژاد من اولین مواجهم با در واقع محصول تایپ در واقع با حروف و فونت و این هاست و اونجا تازه یه چیزایی متوجه شدم که اینطوری مثلا ساخت میشه، روندش این شکلیه. 89 نمایشگاه بود آریان نژاد. آره مال سال 94، یعنی 4 سال من با یه فاصله عجیب غریب این درس خوندم مثلا تو 2-3 تا دانشگاه بود، خیلی طولانی و مفصله، دارم خیلی خلاصه میکنم اینا رو. آره این شکل گرفت و برام خیلی جذاب بود و پیگیرش شدم و انجام میدادم. اون موقع تهران بودم و طلب سوره میرفتم و این دوره رو بگذارم. یه اتفاقی افتاد دیگه، من مجبور شدم برگشتم قم و این پیش نرفت تا سال 97 یا 98 که اینورس رسید به اینورس و من دیدم یه کربی تو من هست که باید اینو بالاخره به یه سرانجامی برسونم و اتود داشتم تلاش میکردم تو بعضی نرم افزارها که درست بکنم یه خروجی مناسب داشته باشم ولی یه حلقه گم شده همشون با شکست مواجه میشد و تو اینورس اومدم با مجموعه که تنها فکر میکنم تنها دوره بود دیگه صبح حضوریه. آره حضوری. الان کرونا چه دوره پربرکتی هم به نظر خیلی خوب بود. آره شروع کردیم و اونجا تازه من تو دیزاینه یه ذره متوجه شدم یه اتفاقای دیگه باید بیفته. با رضا بختیاری دوره بسیار بسیار درجه یک و دوست داشتنی که خب رفاقت اون تا الان هم ادامه داره، هم همکاری باش کردم. آره اینجور شدیم. بعد از این ورس هم دیگه حالا شروع کردیم آره یکم جدی‌تر شدیم ماجرا و تو پروژه ها رضا از من خواست که
بهش اضافه بشم. از بانک آینده شروع شد، بعد علی بابا، بعد بنیاد کودک، همکاران سیستم و اینورس. حالا یکی دو تا هم اینجا پروژه هست که خب هنوز غیر قابل راجع صحبت کنیم. عالی پیش رفتی بنظرم از 98 تا الان سابقه جالب. آره خیلی سوسکاری اومدن جلو، ولی خیلی زمان خیلی زیادیه. آره یعنی این آزمون خطای تایم زیادی ازت کرد. آره. حالا من کم اضافه کنم که اسمای نجابتی اومد، قماریان نجات، رضا، هر سه تا دعوت هم به تایپوتای. آره وظیفه خب که دعوت کنم کسی که اسمشون. اولین سوالم راجع به همون قبلا که آقا الان شما برگردی به عقب چی رو یاد میگیری؟ چه حلقه‌ای گم غیر از حروف؟ نه حروف تو که همین فضا تایپوگرافی، طراحی فونت یا هر چیزی که خودت میدونی نیاز. شاید بگه که مثلا من طراحی دراینگ یا مثلا آناتومی رو شاید یاد آزاد. آره ولی اگه مربوط باش به حروف و اینا کماکان خوشتمسی یاد نمیگیرم، به خاطر اینکه من فکر میکنم البته شناختش خیلی فرق میکنه. یعنی تو باید شناخت داشته باشی راجع به حروف و راجع به خط، بدونی، نگاه بکنی مدام، در واقع این مطالعه بصری رو روی حروف داشته باشی. این به این معنی نیست که اصلا خط خیال خوشگلی نیست. نه اتفاقا من خیلی جستجو میکردم توی خطوط مختلف و تلاش میکردم که تکرار بکنم. این منظور من اینه که خیلی در قید و بند اون قواعد و قانون خوشنویسی که تمیز بنویسی، همه چیز رو بخوای رعایت کنی، نه اینطوری نبود برام. و کماکان اینجوری هم که نه نیازی هم واقعا ندارم که بخوام برم اینطوری دقیق یاد بگیرم. چرا؟ آره پس خوشنویسی یاد نمیگیری؟ چی رو یاد میگیری؟ چی رو یاد میگیرم؟ نمیدونم، شاید مرتبط با حروف نباشه. آره چون به اندازه کافی مثلا درگیر حروف بودم. چیه اون حلقه گم شده؟ ببین چون من زمین‌شناسی خوندم، ارتباطم با کسایی که کار هنری انجام میدادن یا کار دیزاین انجام میدادن خیلی کم بود و من فکر میکنم اینو اصلاح میکردم. یه قدری میرفتم دنبال این که ارتباط بیشتری با افرادی که حالا توی این حوزه دارن فعالیت میکنن. یعنی حرفه خاصی رو یاد نمیگرفتی، روابط خود به نظر من مهارت فوق‌العاده‌ای گسترش بتونی با کسایی که توی این حوزه دارن فعالیت میکنن ارتباط خوبی بگیری، بتونی از در واقع دانششون استفاده بکنی. سوال بعدیم راجع به اینه که حتی بخش گفتی که آقای عجب اینه که کار چه آرتیستی رو تاثیر گذاشت با دیدن کار چه هنرمندی یا دیزاینری تو یهو جرقه زده شده؟ به طور جدی آره معلا واقعا تاثیرگذار بود، ولی چیزی که نگاه منو باز کرد، من یه دوره‌ای توی همون در واقع رشته زمین‌شناسی که داشتم میخوندم، یه دوره‌ای پیش عبدالله مقدسی کار میکردم و اون نگاهمو خیلی تغییر داد. اینجوری بود که ببین مهدی اینا رو بذار کنار، کاری که تا الان کردی، هر اتفاق افتاد همه رو بذار کنار و از الان یه کار دیگه ای رو شروع کن. و من گوش کردم به حرفش. یعنی یه برخورد دیگه با آره اصلا یه نوع آزادانه تری از حروف، چون احتمالا اون میدید اتفاقایی که من دارم و نادانسته بود، یعنی اصلا خیلی آگاهی زیادی نداشتم روی حروف، ولی اینجا بود که آره اینا رو بذار کنار. خب من همه کار کرده بودم، یه ذره سخته تو بخوای نگرش تو عوض بکنی. ولی از اینه که تو از کار تجربی داشتی دوباره برای چارچوب میساختی، یعنی آره قالبی شکلش میگرفت در تو که نمیتونستی دوباره خودت بشکنی. و اینجور بود که احتمالاً چیزی که تو دنبالش تو معلا بهش نمیرسی، که بنبست آره تهیدا. حتی من خاطرم هست تماس گرفتم که کلاسای معلا رو برم و همون روز یا فرداش اینجوری بود که
آقای مقدسی گفت نرو و بیا اینو شروع کن و اونجا کارهای آزادانه تری رو من انجام دادم. آره یه اتصالایی رو توی حروف داشتم که اصلا نبود اینکه محمول باشه، اصلا نبود. حروف رو از جاهایی به هم دیگه وصل می‌کردم که تو یه ذره فانتزی بود، ولی خب جستجوی من بود توی حروف و حمایت کرد. خیلی نقطه عطفی بود واسه من. اگه بخوام این دوتا رو بگم واقعا دمش گرم. یه سوال میخوام ازت بپرسم، زیاد مرتبط با سوال قبلی نیست. این که تو کاملا میپرسی شما قراره تتو بزنید یه قطعه ای این تتو چه کلمه‌ای باشه بزنم؟ حالا بعضی که میگه آره دیگه بعد اینجا ما میریم سالن تتو. چه کلمه‌ای باید باشه، چه قطعه‌ای، یا به چه خطی باشه، کار خودت باشه یا کار همکارا؟ یکی بپرس من یادم باشه. ادامه بدیم باشه. خب پس در کلمه‌ای بهم جواب بدین. چه قطعه‌ای؟ اول که واقعا هنوز به این نتیجه نرسیدم، اصلا نمیدونم که چرا این تتو رو میخوام بزنم، ولی بیایم فرض کنیم که آره ببین یه چیزی روی بدن تو باشه تا آخر عمر. آره چیزی که تو تا آخر ببینیش. آره هدف از شما همیشه باید اینو با خودت داشته باشی. الان توی ذهنم یه نوتی هست توی موسیقی، سکوته. شاید اون باشه یه قدری، ولی الانم فکر میکنم اینم اگه یه چیز معناداری بخوام در واقع کلمه یا جمله یا چیزی شبیه به این، حالا یه بیتی از سعدی هست، اگه دل موافقی مثلا من بذارم. آره چرا که این بیت رو دوست دارم، اگر که واقعا قرار باشه تتوی بزنم احتمالاً اینو انتخاب میکنم. این شد محتوای. آره من یاد به هر حال یه چیزایی میاره و برای من جذاب اگه خرش باشه واقعا بخوام بزنم. با چه فرمی اینطوری بزنم، با چه خطی قراش با خط خاصی باشه؟ شجریان خونده، تاریخ شریف زده و حتما از نستعلی. حالا فونت نمیدونه برای چیز خاصی تو ذهنم نمیاد که اگه قرار باشه طراحی بشه این داستان خودت طراحیش میکنی؟ یعنی نستعلی رو اوکی جدا فرض کنیم قرار تایپوگرافیش خودت انجامش میدی یا یکی از همکارا ترجمه میدی؟ نه خودم نه یکی از آره ترجمه سخت. آره این منظری که کارش داخل خیلی کسایی که میتونن کار کنن. حالا یه بقیه هم که قول میدن ناراحت نشن که اسم یه نفر میاد، ولی خب من ازت میخوام من فکر کنم امید هامونی بتونی کار بکنه بخاطر اینکه این فضا رو آره تجربه. البته تو هم کارت خیلی درجه یکه آره، ولی خب امید هامونی خودم مخالفم، امید رو موافقم. حالا اسم از طراح دیگه بردیم و اینا، طراح جوونی رو میشناسی که بهمون معرفی کنیم بشناسیمش کاراش ببینیم حمایت شه؟ ببین خب ماشاءالله خیلی زیادن. آره مخصوصا جدید که هستم یعنی چند ساله که روی فونت تمرکز بیشتری هست و من میبینم کسایی که واقعا علاقه‌مندن اومدن توی این فضا اضافه شدن و دارن تلاش میکنن که در واقع چیزایی که تو ذهنشون هست رو پیاده بکنن. خاطرم هست اسم یه ذره سخته صبحم، ولی میخوام یه چیزی بگم این بین. خاطرم هست وقتی سر کلاس ما داشتیم طراحی میکردیم تقریبا فقط کار من بود که همه حروف رو داشت و تقریبا آماده شده بود. اما الان اینجوری که
سر کلاس ها همه کار میکنن. آره این خیلی جذاب. یعنی کاراکتر صفر آره اینجور نیست که بسنده کنن به 2-3 تا حرف و نهایتا بخواین در واقع اسم خودشون رو در واقع کار بکنن. خیلی پروپیمون دارن کار میکنن. اینه که خیلی زیادن انتخاب کردن از بینش. من اسم نمیگیرم از تو که آره این یه دونه رو بر ما ببخش. اختیار داری. بهتی بهمون بگو در طول روز به جز نوشتن چه کاری انجام میدی؟ اوقات فراغت نوشتن که من معمولا پشت سیستم. یعنی به جز کار تا استراحت هست دیگه چشام در میاد. کار دیگه خیلی هیچ کاری نمی‌کنم. یه کتاب بخونم یه چون اینطوری. آره یا فیلم سینمایی بخوام ببینم. واقعا دیگه چشام درد میگیره چون تایم زیاد. خب حالا اینو مطرح کردی بهت بگم که یه سفارش طراحی جلد کتاب داریم. کدوم کتاب رو دوست داری عنوانش رو طراحی کنی؟ در واقع معرفی کتاب تو هم میشه. تو بعد سوال. رمان کلیدر. آره دوست دارم. کار انجام بده. کلیدر جلد. فیلم چطور؟ فیلم مخمسه. آره یه جلد. آره خوب. مخمسه تایپ فارسی و انگلیسی شناسه و فارسی جفتش هم میشه چون میدونی که ما پارزا توی دو زبان نویسی کار میکنیم. آره شده که نه. حالا این اسمه که میگم زیرنویس میکنیم که بچه برن دنبال داستان. موسیقی پرسیدم، فیلم ازت پرسیدم. موسیقی آره پرسیدی. پادکست یه پادکست اومده سفارش داده که سفارشی نیست دیگه، یعنی تو در واقع برام کار میکنی. کدوم پادکست رو دوست داری؟ گوشه در مورد موسیقیه. ولی فکر میکنم یه ریدیزاینی جدیدن داشت نمیدونم ولی توصیه میکنم اگه کسای علاقه من بدم گوش بدم پادکست در مورد موسیقی. الان یادم افتاد که موسیقی ازم نپرسیدم. کتاب پرسیدم، فیلم موسیقی. آره عجیبه کتاب پرسیدم. از موسیقی هم بهمون چه قطعه یا چه آلبومی آزاد دستت کاملا سنت؟ آلبوم آستان جانان شجریان. آره با پرویز مشکاتیان خیلی جذاب دوست داشتم. میخوام ازت بپرسم که در طول روز یا هفته چند ساعت کار میکنی؟ حالا حساب کردی چطوریه ماجرا؟ حساب کتابی داره یا نه؟ خب آره خسته میشه یه تک بخوای مثلا تو مدام فقط کار بکنی. چند ساعت؟ ولی یه وقتایی پروژه به خاطر یا فورسی که داره یا اینجوریه که توی طراحی فوند تو باید حواس متمرکز باشی. اینجوری نیست که مثلا یه نیم ساعت کار کنم برم یه هفته دیگه بیام یه ساعت دیگه کنم. کار پیش نمیره. بعد بر اساس اون مراحلی که تعریف کردی کارو برسونی. یه وقتایی اینجوری آره فشرده میشه کار کردن ولی 8 ساعت هست. آره حالا نخوام بگم فیکس ولی درگیری هست. سوال بعدی مدت ما همینه که شبها راحت تری برای کار کردن. حتما روزها. تو شبو چست کردم. آره من نمیتونم خیلی شب کار کنم. درود بر تو. سه تا از بهترین کاراتون ممکنه به ما معرفی کنید. توی تایل فیس پودکو دوست دارم. بعد یه پروژه‌ایه که خب هنوز در واقع رونمایی نشده. خیلی برام قابل بخش رو برد یا اصلیه چون این نمایش داری باشه. خب علی واقعا خیلی جذاب بود. 2 تا فایل یه لوگو تایپ هم بهمون بگو. 3 تا در لوگو تایپ موتن رو خیلی دوست داشتم. البته که آره خوب از زیاد انتخاب نمی‌کنم واسه نه از همون که موتن باحال. خب حالا اگه طراح تایپ نمی‌شدی چیکار می‌شدی؟ اینطوری تصور کنیم که حروف رو از مهدی ارشادی بگیریم و بگیم آقا یه شغل بگیر
یه شغل دیگه با یه کار دیگه برای یه زنه یه کوچولو به پخت و پز علاقه دارم، شاید ولی کار بخواد بشه واقعا یه ذره میدونی انرژی زیادی تو حد بذاری. نه حالا به هر یه تصور فانتزیه، ولی حتما اسنپ نمیرفتم. جالب. یه مهارت کسی که حالا فرض میکنیم که شما طراح، فرض که نه هست دیگه، طراح لوگوتایپ، ولی 3 ماه هیچ پروژه‌ای در کار نیست. سخت شد. آره یهو کویر شده بازار و وضعیت خراب و این 3 ماهی که هیچ سفارشی نداری چی کاری انجام؟ پروژه تولید میکنم برای خودم. یعنی یه جور سفارشی سازی شخصیه. من یه وقتایی احتمالاً میگردن ببینم فرمایی که قبلا کار کردم چیان، اگه قابلیت دارن آره پروسه‌شون میدم تو اون 3 ماهی که در واقع کار دیگه ای نمیشه کرد یه همچین کار رو پیش میبرم. پس میری سراغ فونت شخص احتمالاً آره اینجوریه. جالب. آرتیست یا دیزاینر غیر ایرانی کسی میشناسه تو معرفی؟ آرتیست اگه سخت مثلا خارج شدن میتونیم زینه سماج. آره من حالا میگم خارج از حروف و اینها مثلا زاها حدید درست. آره یه طراح بذار اسمشو بگم اگه که یاد داشته باشه، یه اسم بذار تلفظش هم سخته، هنریک دلهاگ. آره من توصیه میکنم این یه ورقی بزنی. مرتبط با حروفه یا نه؟ با دیزاینه. چون گفتی آرتیست دیزاین. آره بذاره. جالب شد. زاهدی داشتیم و آقای هنریک دلهاگ. درود بر تو. ترجیح میدی که با بزرگترین برندها توی ایران کار کنی؟ کمان که کار کردی سوالات فانتزی نسر، ترجیح میدی با برندهای بزرگ توی ایران کار کنی یا با یه برند نوپا و حوض نفس خارج از یا با یه استودیو خارج از ایران؟ خب با برندهایی که تو ایران هستن احتمالا کار راحت تر پیش بره، به خاطر اینکه تعامل بیشتری علاقه وجود داره. اگه انتخاب فقط بین یکی باشه، اگه بحث تجربه اینا باشه، خب آره خارج از ایران آدم بیشتر این تجربه داشته باشه. صرف تجربه. اگه بگیم تا آخر قراره اینطوری پیش بریم یعنی تو ایران باشی، حالا لوکیشن هر لوکیشن؟ نه لوکیشنی مسئله ندارم، فقط تو ایران باشم کار کنم. خب ترجیحت با یک آره یه فضای تفاوتی تو جالب باشه. خب حالا فرض میکنم حالا خارج یا ایران شما مشغول به کار شدی، یه تیم قراره ببندی برای طراحی، یه 4 نفر آره یه تیم خیالی آدماش ولی باید واقعی باشه. 4 نفر عضو داره این تیم، یکیش که خودتی، 3 نفر دیگر رو ببین معرفی کن. که داشتیم میپرسی تو ذهن این بود که طراحی که تا الان اومدن یه کم هست دیگه حضور نداشته باشن الان. یه پاسخ هم اینطوریه، هر آدمی میتونه باشه. آره لزوما طرف تایپوگرافر نباشه. آره ترجمه اینه که اصلا تایپوگرافر نباشه اون تیمی که میبند. آره یعنی احتمالا یه موزیسین توش باشه، یه چیزی تصویرگر یا یه نقاش. بگو اسم چرا که از اون قدیمی ها نه بذار بچه‌های جدید بگم. آره میکس کنسرت من اومد که خیلی دوست داشتم. ببین بعضی وقتا آدم دوست داره با یک کسایی که کار فوق‌العاده‌ای کردن مثل هربلوبالی آدم یه اگه میشه جذابه باش کار کنه. یکی توی تیم ترجیح میدم که مثلا یه تصویرساز باشه. آره یه موزیسین اول واسه ما باید همکار شما بشناسیم. اسمی که میگم من بعضی وقتا کارا رو دیدم واقعا تعامل نداشتم با همین آدما، ولی آقای اسد فقیه‌ای که در واقع کار تصویر انجام میده
آره به نظر من جذاب میتونه باشه. آره تو اصلا یه ذره سخت سوالی که تو میگی بعضم تو سختش کردی فیلدهای آره یه ذره ولی جالب متنوع. آره یکی موزیسین باشه دیگه، نمیدونم الان اسمو من تو ذهنم نمیاد چی بگم. ما تا اسم نگیریم سوال علی نمیشه. علی قنبری از کسایی که نوازندگی میکنه کار موسیقی انجام میده. یه علی قمصری داریم یا علی قنبری؟ اون خیلی آره پسر خوب. و یکی دیگه ستا شد یعنی اون بنده خدا خارجی هم حساب کنیم ستا اگه میخوای واسه اون خب تا حالا اگه از هم فیلدی هم کارهای خودت باشه کی؟ هم کارو من خب با رضا کار کردم، با رضا بختیاری کار کردم، خیلی جذاب باش کار کردم. موافقم. و کماکان دوست دارم که اگر آره شوکیشون رضا باشه. و کسای دیگه احتمال یکم فاصله داشته باشه با فیلد ما، علیرضا عسکری‌فر خیلی آره و یه تصویر سازم باشه خیلی کمک کنه. تو فکر کنم من نکته بگم که اسمای زیادی تا الان مطرح شده، ما به طور کلی همه رو دعوت میکنیم به تایپ و در تایپ به رو همه بازه که مهمون ما باشن. فکر از تصویر سازم نمیاد تو ذهنم. باش بس ما اگه اوکی حالا بعدا یه زندان برام بفرست ما زیر رسیدگاه با هم تیمی تصویرگر مهدی فلانی. یه نکته گفتی این که یه سری آدما حالا نیستن تو تایپ یا فوت شدن یا چیزای شبیه به این، یه آدمی هست که کارش خوبه خیلی وقت کار نمیکنه، یا یه آدمی کلا از دنیا رفته. یه کارت داری برای زنده کردن یا برگردوندن هرپلوباری وطنی هم بپرسم ازت یا سخت میشه؟ یعنی حروف و تایپوگرافی یه طرح فونتی که حالا یا فوت شده یا کار نمیکنه خیلی حسین عبدالله مشترک انتخاب. یعنی چون میگی توی فونت ها. آره من ثابت لاستیکر دارم دوست داشتم یه تاش بود، ولی آی حقیقی میدونی یه بدعتی رو گذاشت که برگشتش بیاد و ببینه چه اتفاقی برای میفته در فونت پارسن ازم باحال میتونه باشه. آره خیلی جالب از این فونت کیهان تا الان چه اتفاقایی افتاده. فرض کنیم یه تندیس ما از شما ساختیم، قرار اسم تک رو تندیس با چه خط یا فونتی ترجیح میدی اسمت نوشته شه؟ عجیب تندیس نمیدونم، تو باید بگی آخه اینو مثلا به کدوم میام. تو باید بگی که به کدوم میام. بیننده ها رضاوت میکنن یا شنونده که آیا درست نیام. میتونم استایل بگم یعنی اینجوری که آره اسم فونت نیارم حتما دیسپلی باشه. آره چون خودم اینجوری هم که خیلی علاقه من دارم توی دیسپلی باز پرست. آره یا یه فونت رهاتر و آزادتر باشه. خط چطور؟ فونت متن نباشه. خط چطور؟ خط تعلیق خیلی جذابه. این تعلیق خیلی جذابه. آره از تو کوفیام کوفی مغربی باحاله. اگر یکی از اون باشه. یه لحظه از ذهنم خط میخی عبور کرد. بس مهدی اجادی به میخی باید هم ترجمه یعنی هم ترنسلیت شه هم کاریوگرافی شه. درود بر تو. به نظر طراحی جوان چه کاری نکنه؟ چی کار نکنه؟ یه چند باری شاید تو جمعشون مطرح کردم با خودشون اتود زدن کپی نکنن از کسی. یعنی زمانی که دارن اتود میکنن نوع اتود زدنشون رو از کسی کپی نمیشه. یه فرمی رو بخوان در واقع ازش استفاده بکنن و توسعه بدن، ولی دیگه اون شیوه اتود زدنشون رو به نظر
یه مقدار شخصیش بکنم. خیلی آره این کاری که میتونم که از همتش. میدونی همیشه ما از نصیحت این داستان فراریم، ولی یه وقتی میبینی یک کلید واژه‌ای یه جرقه‌ای میزنه تو ذهن آدم که بتون راه پیدا باشه. من یه تشکر کنم از بچهای پشت صحنه حسابی. آره دلنشینم به صحبت دارم. دستای عزیز بله مثل اوقاب هم هستشون تصویر و صدا هست. درود به حسام عزیز، تلگرام میهان دم دلیلی که اشتراک باشه صحنه داریم بچه‌ها. یه سری بچه‌ها هم اسمشون داریم که حالا اسمشون نمیدونم شاید. خب خوشنویس میتونیم معرفی کنیم؟ خیلی دارمش نظر دیگه میپرسم ولی معرفی آرتیست و توصیف داستان بس فوق العاده البته که من نشده باهاشون ارتباط داشته باشم یا بخوام بزنی، ولی کاراش واقعا درست. آره این از خوشنویس. حالا راجع به خوشنویسی سوال توسط دارم بپرسم. کاغذ از قصد خوشنویسی داری از من میپرسی؟ نه خوشنویسی رو آره خطی کردم نه پیش میاد. آخه شما هر ببین کلا تایپوتک اینطوری ماجراش که ما با هر کسی که با حروف فارسی سر کار داره، حالا میتونه خوشنویس باشه، طراح فونت باشه، حتی دیولپر فونت، توسعه آره خصوصیت شخصی نه حتی شاید میدونی من احساسم نه اصلا هیچ که بگیری نه همه رو ما دوست داریم، هم خوشنویسا هم بدنویسا همه رو ما دوست داریم. یه سوال حالا راجع به قضیه نوشتن میپرسم، از کاغذ گلاس رو ترجیح میدی یا کاغذ مات شبیه به کاغذ تحریر؟ مات تحریر. خب اون ساید اون ساید اگه ازت بپرسم نرم افزار معمول چی نرم افزاری حال میکنی باشه؟ خب الان بیشتر واقعا با فونت لب کار میکنم. دوستش هم داری؟ آره که مجبوری دوستش داشتی؟ یعنی نسبت به گلیکس که حالا روی مک نصبه خیلی دیزاین توش بهتر را دسته. آرشیو داری؟ کار خودت آرشیو می‌کنی؟ ابتدایی که می‌زنی؟ آره حتی خاطرم میاد اون حروفی رو که سال 85 یا 6 کار کردم همچنان داره. داشت؟ آره شاید خیلی وقت باشه که نرفته باشم سمتش، ولی دارم. الانم که کار میکنی فایل بندی هست، هم برای در واقع سفارش‌های فونت، هم برای لوگو تایپ. ببین هدفم از پرسیدن سوال اینه که چون خیلی از بچه‌های جوان دارن کار میکنن، اتودا منتهی میشه به سطل آشغال، یعنی یک عکس ازش میگیرن اون میبرن تو سیستم روش کار میکنن و اون اسکچ دستی از بین میره و اسم خیلی مستقلی دارش. نمیدونم شاید اینجور هم باشه که خب تو عکسشو دادی فایلشو نیاز نباشه همین اون نگه داری. ولی آرشیو و مستندسازی دیگه این وسط هست. آره خب اونم یه نوع دیگه از مستندسازیه تو دیجیتال. آره ولی خب من اینجوری بودم که نگه داشتم، خیلی هاشم معدوم کردم. آره یه سری طبیعیه ولی شاید که نگه داره، یعنی آرشیو کارش، چون احتمالا زودتر میتونی بری سراغشون اگه یه جا باشن، یه ورقی بزنی یه نگاهی بکنی چی کار کردی. یه ذره گشتن تو این فایلا از بس هی باید اسم بذاری تو بگردی کجا بود، خیلی باید منظم کنی همین چیزو. و اسم میگم یه روزی اگه سیستمت بالا نیاد به هر دلیلی بلکه تو وقتی اونو به یه کسی نشون میدی رفتار فوق العاده ای داره. موضوع شما رو برام زدیم و لذت بردیم. مثلا کسی تأثیر داشت بهت بگی مهدی بگو کارات آرشیو کن؟ بله آقای مهندسی میگفت حتی تاریخ هم بزن. آفرین خیلی. و بعضی دیدم مثلا می‌رسم پنجشنبه ساعت فلان تو کافه اینجا یه توضیحات مبسوط میدن. نه همین در حد اینکه مثلا بدون چه سالی اینو کار کردی با سالی خوبه داشته باشه. ورزش هم می‌کنی؟
ورزشکارا رو دوست داری؟ چه ورزشکارایی در چه ورزشی رو دوست داری؟ یه ورزشی هست کرلینگ، چون ما با کرلینگ نزدیک به کرلینگ. یه ورزشی هم دوست دارم نزدیک بهش. چون نشیده بودم گویا حرکت میدم و چند نفری شروع میکنم به سابیدن زمین. خیلی باحاله. بعضی وقتا که تلویزیون گرگای پخش میکنه با لذت میشه نگاه میکنم. جالبه. چه ورزشی متفاوتی رو یک مثلا فوق یکم هست. و کرلینگ که زفر یه قرابتی هم هم داره. ترجیح میدی بی پول باشی اسمت بره تو تاریخ هنر؟ حالا دیگه اینطوری شده دیگه، دست تقدیر اینطوریه که مهدی ارشادی بی پول شده و اسمش رفته تو تاریخ هنر، یا یک دیزاینر پولدار ولی اسمی ازت نمونه. به مسئله الان انگار اون پول است، مسئله من اون پوله نیست، کار کردن است. خب ترجیح میدی که ولی بعد خودت کارات باشه؟ یعنی دوست داری اصلا مهم اندازه موندن باشه، ببین یه عمری داره دیگه هر چیز. مثلا اگه بخوام مثال توی خوشنویسی بخوام بزنم، خب یه جایی خب کوفیه دیگه جاشو داده به یه خطای دیگه همینطور توسعه پیدا کردم و تا الان مثلا این نستعلیره مونده داره کار میکنه. این دیگه بستگی داره به استفاده و حالا دیگه آینده من چجوری بخوام با برخورد بکنم. مهمه که تو توی اون لحظه که زندگی میکنی کاری که باید انجام بدی رو انجام بدی. آره اینکه دیگران چه برخوردی میکنن. تو به این فکر میکنی که این کار بمونه یا نه من فقط صرفا دارم خودمو خالی میکنم؟ اتفاقی که دارم میارم شو کاغذ حالا موندم دوم یه بیشتر اتفاق میفته، تخلیه ذهن. آره باید تو کار کنی. حالا میگم بعدش چیزای متفاوتی وجود داره تا یه کار بمونه. یه وقتی هم مثلا تو گذر زمان اصلا از بین رفته، حالا اصلا بس اسمم نیست. نظری راجع به انجمن تایپ داری؟ و از زود برام انجمن تایپ داشتم یا مثلا از انجمن تایپ صرفا انجمن تایپ نیست، انجمن تایپوگرافی تایپ با حروف و آره حالا خوشنویسی که داریم هم چند انجمنی برای بچه‌ای که تایپوگرافی تایپ میکنن. مثلا الان تعداد اونقدر هست که همچین اتفاقی بیفته. لزومش هست کمیتی نگاه نکنیم به این موضوع، یه ذره بحث کیفیت ارتقاه آره لازمه که در واقع یه چیزای مدون بشه و کسایی که دارن کار میکنن بر اساس به هر حال یه ساختاری دیگه شکل و شمایلی داشته باشه، بتونن و چیزایی که تولید میکنن یا پیگیری حقوق باشه واسه کسی که استفاده میکنه. آره یه محصول درست حسابی باشه. این نیازه که کسایی که حالا دارن کار تایپ یا حروف انجام میدن یه جامعه‌ای داشته باشه. حالا فارغ از این داستان فکر کنم انجام پیگیری حقوقی داستان هم مرتبط میتونه باشه که آره شاید یه ذره فشل باشه ولی خب به هر حال تنظیم نبوده. آره گفتی کیفیت، این که تا الان ما انجام نداشتیم یعنی کیفیت نه مثلا طراحا اون در واقع تناسبات اون در واقع مبادی که باید رعایت بکنن توی طراحی که یک دست بشه یه سری از چیزا. آره هر کسی بر اساس دانش خودش چیز نکنه، یه ذره آره به خاطر اینکه این دیگه یه محصولیه دیگه در اختیار در واقع عموم قرار میگیره بخوان استفاده بکنن و خوبه که این یک دست بشه. قضیه بعضی چرا نشده؟ علت خاصی بزنیم دست علت خاص که این وحدت شکل نگرفته تا الان. شاید تا الان نمیدونم نیازش رو حس نکردن یا اینجوری میشه صحبت. آره یه جایی باید حس بکنن که الان وقت اینه که ما اینو داشته باشیم و دیر و زودش ممکنه که خراب بکنه. آره مثل جشن تولدیه که هنوز نرسیده تو داری اقدام. الان یعنی جواب اینطوری من استنباط کردم که نیازش حس نشده که باید چیزی داشته. آره الان احتمالا اینجوریه که خب داره توسعه پیدا میکنه، شاید نیاز باشه که مثلا این کارو بکنه. رویا پردازی میکنی آینده تایپ فارسی برام؟
فکر میکنی این در آینده فارسی آره چه اتفاقی بیفته 50 سال دیگه 100 سال دیگه 10 سال دیگه باز زمان شب دست خب خیلی توسعه پیدا میکنه، مخصوصا با فضای هوش مصنوعی که اومده احتمالا خیلی بتونه کمک بکنه. من اینجورم که شاید تو مریخ داریم یه کارایی میکنیم. تا فارسی رو آره چرا که نه ساده میگیم رویا پردازی. آره پس منظومه شمسی و ما دیگه پاتون هدایت قرار میدیم با تاریخ خوش آمدیم فونت مثلا روز شما رو مریخ تبریک میگیم. خیال پردازی حالا مریخ هم اون که داریم امیدوارم مثلا تو دنیا باشی چیز آدم فضایی اومدن آره دارم فوکس میکنم اون که اصلا خیلی نه از لوگو تایپ مثلا این فونتش بده ما اونجا میخوایم استفادهش کنیم. مثلا اینطوری میگن که این فونت لب رو نرم افزار من هست نمیشیم من مطمئن مریخ هم شده امید شده باشه. یه چیز جذاب تو ذهنم هست که فونت متحرک باشه. چطوری یعنی حروف شروع به نوشتن موشنی که ما داریم این فکر میکنم تا 10 سال دیگه، ولی اون مریخه یه ذره پای فاصله آره اسم فرانسوی که ما داریم به مریخ هم بریم اونجا مشکل اینترنت یا چیزای شایدیم همچنان با اون میدونم حل شه. راجع مریخ و حالا این هوش و این صحبت کردیم هوش آدم فضایی ها نظر راجع هوش مصنوعی چیه؟ درگیر شدی باش؟ یه کوچولو آره به نظرم اومده که مسئله کار رو حل کنه اینجورایی، ولی خب زمان میبره. به مثال بخوام بزنم، یه زمانی خب حالا توی شستن یه لباس تو خودت اقدام میکردی ولی چیزی مثل ماشین لباسی اومد و خب اینو راحت کرد، این کارتو راحت کرد. چیزی شبیه به این رو احتمال هوش مصنوعی پیاده سازی داره میکنه و در تلاشه که یه تعاملی داشته باشه تو بتونی اون اضافه کاری ها رو کم بکنی. نمیدونم آره بذار یه مثال بزنم. من اومدم 10 تا عنوان رو نوشتم، خودم بهش رسیدم که اینا احتمالاً باید باشه چیزایی که میخوام ارائه بدم و نیاز داشتم که یه مقدار توسعه پیدا کنم ببینم چیه ماجراش. اینا دادم چت جی پی تی و واسم شروع کرد به نوشتن. آره حالا این اینجوریه. حالا اینکه توی دیزاین چه کمکی بتونه بکنه، امیدوارم که توی ساخت این اتفاق بیفته. دیولپ یعنی آره یعنی کار منو اینجا راحت بکنم، من بس حروف رو بهش بدم دیگه، کد نویسی و خروجی میدونی، یا مثلا بهش بگم که این رفتار میخوام داشته باشی تو اینجا و اون در واقع شروع بکنه به ساختش. حالا توی دیزاین یه تعریفی توی لذت وجود داره. دیدی هوش مصنوعی اینجا که واو چقدر باحال توی لحظه بتونه یه لذتی داره. یه لذتی هم از پس تجربه میاد، یعنی تو کار کردی بعد از اون زحمت اونم یه لذتی داره. اگه تو بتونی این دوتا رو با هم دیگه در واقع داشته باشی به نظر من اوکی، چون اجتناب ناپذیر استفاده از هوش مصنوعی. یه موضوعی الان هست که چون تازه ترند شده این ماجرا اون که هوش مصنوعی ما رو بیکار میکنه و ازت این اتفاق میفته برای تایپ فارسی که هوش مصنوعی تو راست برای بعضی کارا احتمالاً اینجوری باشه که مثلا تو درصد زیادی اتفاق بیفته، ولی بس بیکاریه نیست، نوع استفاده توه. یعنی الان ماشین لباسی اومده تو بیکار شدی؟ نه، تو استفاده داری یه کار دیگه انجام میدی، پس احتمالا اونجا بری یه در واقع کاری دیگه یا یه مهارتی دیگه، یا اگه بخوای استفاده بکنی از هوش مصنوعی یه برخورد دیگه باش داشته باشی. آره یکم گنگه دیگه، هنوز واسمون خیلی باز نشده ببین چیه. آره ولی امتحان کردن شروع سرعت زیادی هم داره پیش میره یه آره اصلا ماه به ماه که این آپدیت میشه خیلی دسکتاپ نمید که هم بیدی خیلی گفتگوی جالبی لذت برم مثلا یاد گرفتم سوال چالشی آره حالا سعی کنم برای ما هرچی شدیم اونجا اذیتت نکرده باشن. خیلی لذت تو من ازت میخوام که
یک نفر رو به تایپ تاک دعوت کن. قبلش یه سوال بپرس. چه اسمی برای این اپیزود بذاری؟ آخ میشه بعدم بگم یا همین الان باید بگم راجع مثلا حالا حدودی هم بگیم و بعدا که میشه اسمش دیگه میاد بالا. آره بذار اگه اشکالی نداره بعدم بگم. قرار بخش نه بحث نیست، چون الان واقعا تو ذهنم نیست چی باشه. ارشدی چه اسمی رو مثلا پیشنهاد میدم که بزنیم شاید توی برنامه‌اش فکر کنی یا الان اگه به حوزه میرسی میدم. الان ازت میخوام که یه نفر رو تایپ تاک در رضا بختیاری فرد. آره ازت میخوام رضا که به تایپ تاک بیایی و راجع به دانشت و اون در واقع صحبت هایی که راجع به حروف فصل اینو با کسی که تایپ تاک رو میشنون صحبت کنیم و دچار چالش های سخت عجیب غریب میشه. درون ارتانیتی مرسی که وقت گذاشتید. دم شما گرم که ما رو دیدید یا شنیدید و امیدوارم لذت برده باشید از این اپیزود. تایپ تاک همچنان ادامه داره. قسمت‌های بعدی سراغ آدمای دیگری در تایپ و تایپوگرافی فارسی خواهیم رفت. دم شما گرم که ما رو حمایت میکنید، کامنت میدید، نظر میدید. میگن معمولا اینا رو من مجبورم بگم لایک و شیر و سابسکرایب و این داستانا یادتون نره. ایناست که باعث میشه دوام داشته باشه. آره کمک میکنه. مهم حمایتی که ساله. من خودم همیشه اینو میگفتم تو مثلا ویدیو کاستینگ تو با خیلی واقعیت ولی این حمایت طرف فکر مخصوصا تو ایران یکم ماجرا یه جور دیگه داره پیش میره. ما نیاز داریم به این داستان. اگه اتفاق بیفته که دم شما گرم، اگه هم نیفتاد که بازم دم شما گرم. مرسی که تایپ تاک دیدید. دوربین 3 2 1 کاملا مرسی داشته پشت سنانه دم گرم. مرسی. مخلص.